جنبش‌های دانشجویی فاقد عمل در جایگزینی یک سیستم ارزشی با سیستم ارزشی دیگر هستند، زیرا که هیچ نقشی تعیین کننده در بقای حیاتی و ضروری یک جامعه ندارند. دانشجویان نه تنها نقش تداوم حیات، حفظ و حراست جامعه را ندارند، بلکه خود جزء اقشار محتاج، وابسته و چه بسا در مواردی انگلگونه در ادامه بقای خودشان به نیروهای مولده و تعیین کننده جامعه هستند. به خصوص آن دانشجویانی که بعد از اتمام تحصیلات به خدمت نیروهای اجنبی و چه بسا دشمن ملت خودشان در می آیند. دانشجویان در کل فاقد جایگاه طبقاتی استوار و هویت ماهیتی جا افتاده در حفظ و تداوم جامعه هستند و به همین خاطر در معرض سلطه هر گونه باورها و اعتقاداتی بر خودشان هستند که صرفاً تصویرهای رویایی در گریز و فرار از همه واقعیت‌های بنیانی و اساسی بقای همان جامعه را در آنها شکل داده و به تصویر می‌کشد. زمانی که چند دانشجو در سیطره همین تصویرها به مقابله فیزیکی با بنیان‌های جامعه و سیستم ارزشی حاکم برمیخیزند، آن وقت دیگر نه یک اعتراض و به اصطلاح جنبش دانشجویی، بلکه به عنوان یک نیروی مسلح قهرآمیز و برانداز و یا در کشاندن جنبش در سطح خیابان و حمله به بنیانهای نظام ارزشی و اموال جامعه در کل به عنوان یک نیروی جنگی برانداز تلقی شده و هر نظامی در هر سیستم ارزشی با آنها در حد یک دشمن آشتی ناپذیر برخورد خواهد کرد. اعتراضات دانشجویی در حیطه محیط دانشگاهی صرفاً یک مشت قال و قیل و سر و صدایی است که قابل تحمل و حتی بی‌محلی است تا زمانی که سیستم آموزشی جامعه را مختل نکند. عمل هر گونه جایگزینی یک نظام ارزشی با یک نظام ارزشی دیگر نه تنها در دست بخشی از جامعه است که نقش حیاتی در بقای آن جامعه داشته باشد، حال چه اقتصادی، چه حفاظتی و حراستی و چه آن کلیت هویت ساز ملی و مذهبی، نظامیان مسلح حافظ مرزها و تمامیت ارضی جامعه، بازاریان که کارگران و کشاورزان در چرخه کلی آن قرار می‌گیرند و صاحبان مذهب و فرهنگ هویت بخش همان جامعه می توانند جایگزینی ارزشی لازم را در ضرورت بقای کلی همان جامعه موجب شوند، آن هم نه در اختیار باورهای رویاگونه، بلکه در ضرورت بقای همان جامعه در کنترل و سلطه خودشان در همان اصل بقا. تاریخ معاصر جنبش بظاهر دانشجویی ایران به روشنی نشان می‌دهد که جوانان دانشجو همواره یا قربانی ایده‌ها و باورهای سرابگونه‌ای بودند که هیچ گونه همخوانی و همگرایی با باورهای بنیانی و اساسی هویت‌ساز جامعه نداشته است، حال چه مذهبی، چه ملی و چه در تار و پودهای بقای اقتصادی و فیزیکی و حیاتی که نهایتاً مورد طرد جامعه و انزوا و سرخوردگی روشنفکرانه شدند و یا حتی کشته و نابود گشتند و در قبرهای بی‌نام و نشان به فراموشی سپرده شدند. و آن دانشجویانی هم که به خارج از ایران مهاجرت و چه بسا فرار کردند، هم در نهایت برده‌وار به خدمت بیچون و چرای همان جوامع خارجی در آمده و در اشکال منزوی و گوشه‌گیرانه در همان رویاها و هپرودهای دوران دانشجویی خودشان همه عمرشان را در هویت‌های کذایی و دروغین به سر کردند و نهایتاً به گور میبرند. و آن دانشجویانی هم که نهایتاً سالم و زنده از این دوران تأثیرپذیری و ضربه پذیر باوری و اعتقادی دانشجویی گذر کرده و به قول معروف فارغ التحصیل میشوند، در جایگاه طبقاتی خاص خود در جامعه قرار گرفته و خود نهایتاً بخشی از همان ساختار ارزشی میشوند که قبلا در رویای جایگزینیش با بهشت موعود متوهمانه شان بودند. و چه بسا بخشی از همان دانشجویان انقلابی به بخشی از نیروهای فاسد، دزد و حتی دیکتاتورها و صاحبان قدرت بیچون و چرا می‌گردند. و همین افراد اگر در دوران دانشجویی و جوانی کشته می‌شدند، به نام شهیدان و قهرمانان مردمی و جاویدنام تلقی می‌گردیدند و آن هم برای قشر رویا پرور دانشجوی دیگر در ادامه همین چرخه بیپایان به تسخیر در آمدن توسط همه آن باورها و اعتقاداتی که می توانند بر همین قشر بی جایگاه و قشر بی ریشه در جامعه سوار شوند
و از وجود فیزیکی آنها سوء استفاده کنند. قربانی شدن اقشار دانشجوی ایرانی نه تنها توسط سازمان‌های سیاسی قدرت طلب و برانداز درون یک جامعه همچون احزاب و سازمان‌های مختلف تاریخ معاصر ایران از چپ و راست کمونیست گرفته تا به ظاهر مذهبی سکولار و مذهبی سنتی و ملی و لیبرال و همه آن سلطنت طلبان به ظاهر مستقل و چه بسا وابسته به دشمنان اجنبی انجام گرفته است، بلکه این نیروهای جایگزین طلب اولین اقشاری را که مورد سوء استفاده اهداف خود قرار میدهند همین جوانان رویایی و هپروتی است، زیرا که بر جوانی و قدرت حیاتی زنده آنان همواره سوار میشوند و سوء استفاده میکنند. دانشجویان همواره قربانی بودند، قربانی هستند و قربانی خواهند بود، زیرا که آنها فاقد بنیانهای اساسی و جا افتاده هویت فرهنگی، اقتصادی، سیاسی، اجتماعی و نظامی هستند. اینها صرفاً جوانانی هستند که هنوز در غرایز حرکت می کنند و این غرایز زنده همواره مورد تعرض باورها و اعتقادات مرده‌ای قرار می گیرد که هیچ چیزی جز سوء استفاده از آنها در سر ندارد.